روستای اسفگ از توابع شهرستان طوس استان خراسان جنوبی می باشد که در فاصله 38 کیلومتری از شهرستان قرار گرفته. روستای اسفگ از نظر آب و هوای خوب، آب و هواش از شهرستان یک مقدار سردتر هست، به خاطر لحاظ این که در کوهپایه قرار گرفته و به همین خاطر باعث شده که محصولات گرمسیری هم در این روستا رشد بکنن، مثل نخل خرما و همچنین نعنا و زعفرون خود در این روستا برداشت میشه و کاشت میشه. به ویژه نعنا در سطح شهرستان در همین روستا فقط کاشت میشه، زعفران هم در این روستا کاشت میشه و از این روستا به سمت شهرستان آزمایش کردن که تولید نمیشه و محصول نمیده. نعناست، ما بریم به جستان اونجا اینا رو میشوریم، خوش میکنیم و این چوباش رو جدا میکنیم و به فروش میرسیم. این محصول اینا سبزی نعنایه، این محصول تقریبا چهار ساله این محصول باز نداره، ریشه یه به صورت ریشگیه، به صورت ریشه کاش مره و بیشتر کاشتش ما تقریبا تو برجی در از سر میزو ما هم گیم، یعنی سر تخبار برجی 7 و برجی 8 و اوم و زمی وسط اینا پاویل پاویل برمکنیم به جهاری یه تنوکش گیر. مثلا تا وقتی که علفای هردست زیاد نشه و ممکنه مثلا 5 سال 6 سال هم تو یک زمین مثلا بمانه، ریشه ها زیاد مره دیگه، ریشه ها شو زیاد شو دوباره باید برمیتنیم ببریم جاش عوض میکنیم. وقتی که دیگه انگار ریشه زیاد تیر به قول ما ها دیگه پیر مره، ریشه ها سیاه مره، ببریم زمینش عوض کنیم. این الان تقریبا جریب اولشه، اینا از پار سال برج هشت دیگه، اینا یعنی برج هشت دیگه سر نمیده، الان جریب اولشه اینا، هر چی روز یک دفعه هم به درو میاد، 35 روز 40 روز یک بار درو میکنیم بیشترش. الان این ماشینی که میبینی با مزنه این مره برای کارخانه میبره اینا، ولی مصرف تازه خوری مثلا برای الان مصرف تازه خوریش هم بیشتر شده، ولی بیشتر دیگه از این درو به بعد برای خوش کرده میبرم کارخانه ها، و کارخانه ها میدیم خوش میکنم. این خونه ها معمولا دو ایوانه ساخته شده، معماریش طوری است که دو ایوانه ساخته شده، خونه ها دارای حیاط هست و اتاقا در دور حیاط درست شده. ایوان ها معمولا یک ایوان زمستونی هست، یک ایوان تابستونی، به این طریق درست شده که و معماری خاصی هم توش کار شده از نظر نقش و نگارهای قدیمی و گچبری های ویژه‌ای که هست. بعد علاوه بر این ایوان ها و اون حیات خونه، در وسط حیات هر خونه یک حوض یا به زبون قدیمی ما یک دریاچه ای درست شده که این با لوله های سفالی
به جوی آب و به راه آب وصل شده که در هفته حداقل یه بار به علت اینکه لوله کشی نبوده هفته یه بار آب از این لوله ها می آمده و این حوض ها و دریاچه ها رو آبش میکرده برای مصارف شستشو و ظرف و برنامه های دیگه ای که داشتن. اتاق های این خونه ها طوری ساخته شده بوده که اتاقی که برای زمستون بوده جداگانه بوده در قسمت جنوبی خانه ساخته شده آفتابگیر بوده و گرم و اتاقی که برای تابستون بوده دارای بادگیرهای مخصوصی بوده که این بادگیرها به سمت شمال بوده و این بادگیرها طوری تعبیه شده بوده که داخل اون اتاق تابستونی بوده و هواش وارد اون اتاق می شده که معروف بوده به اتاقهای بادگیر، یعنی مردم اصطلاحش هست که بهش میگن اتاق بادگیر. بعد مردم قدیم امرار ما هاشون کشاورزی، دامداری، گوسفند چاق میکردن، مثلا تابستون گوسفند چاق میکردن برای زمستونشون، اینا سرمو بریدن و گوششان قورمه میکردن و بالاخره از بقیه یه سال زمستون از اینا استفاده میکردن. و خانه ما هم قالیبافی، پشوریسی، زمان قدیمترش به حساب رفتن تو کوز غال میسوختن، زغال میاردن، اینجا انبار میکردن، اینجا باز یک چیز ماشینداری بود بار میکرد مشهد و تربت و روسته های شهرهای بزرگ. بالاخره کشاورزی هم داشتن، دامداری هم داشتن، امرار ما هاشون به تمیرها تهیه میشون. مثلا پش گوسفند داشتن، پش بشار قیچی میکردن، باید با چرخ میرشتن و باید نده غالی درست میکردن، گلیم درست میکردن و اینا رو بازار مفروختن. اینجا حمام قدیمی روستاست که مردم قبل از زلزله در اینجا میامدن حمام. آبش هم خزینه‌ای بوده و از آب نفت استفاده میکردن. اینجا هم که محل رختکن قدیمی‌های اینجا هم در بوده که اینجا وقتی که از خزینه میامدن بیرون یک حوضچه آب اینجا کوچک بود، برای که اینجا محل لباس عوض کردن اینجا میرون پا آلوده بود، اینجا یک مقدار از این لوله آب میامد پاشن آب بکشیدم و از اینجا لباسشون عوض میکردم. اینجا محل دیگه دیگه آخرین مرحله مراسم بیرون. اینم بسیار حمام خیلی قدیمیه، شاید بیش از هزار سال سابقه داره از قدیم ساخته. بیش از هزار سال شاید بشه. که یک موقفه هم داره به نام روشنی حمام که یک کسی آب وقف کرده که یک چراغ اینجا روشن کنه که معروفه به روشنی چراغ حمام. Thank you.
این هزینهش حمامی زمان مردم که بعض مالشون خوب نبوده، حمامی اینجا میرسه بوته هیزم از بیابون میکنده، همون گلخن اینجا پشت هست و یک کرگونه خورما میگه، کرگونه خورما به زمان محلی همون خورمایی که فرسوده است، اینا رو با تبر قدقده میکرد، هیزم با الاغ میاردن اینجا داخل گلخن و بی وسیله این خزینه رو همه خزینه آب رو داغ میکردن به وسیله هیزم داغ میشد اینجا. حمامی هم دست مستش مردم سال یک مرتبه هر خانواری دو من یا یک من نیم به زمان معلوم گندم میدادن تا به همون پول نبوده و نوروز هم که میشده اول عید مردم برنج هم زمان کم بوده، مردم تمام به جای برنج از ذرت سفید استفاده میکرد، یعنی چون سال نو هست امسال ما سفیدی داشته باشیم. بعد سال یک مرتبه در محل برنج پخ میکردن و برای احترام عمامی یک سینی بشقاب گذاشتن مواد نمیخوانی عمامی، این هم دستمزد حمامی بود و با زحمت های زیاد حمام چرخ پول نبود، فقط همجور اقتصاد غذایی بدم بودی بیستیم سوقاتی اینجا هم سال مسافرها خیلی سبزی ببردم، بالاخره بازارچه محلی راه انداخته بودن همین جای پارک. اسفنگ میگم که آب زیاد رشته، تقریبا 5-6 رشته قنات دوش قناتش هم هستن الان چیزه، ولی به خاطر میگم که همی سر رشته چاه که بزدن برای آب آشا میدنی توست دیگه، همی دو حلقه چاه که بزدن به ظرف 40 روز سر رشته قنات خوش شده کلل آب نمیامه. الان یک چاه همی چاه که الان ما از اونجا استفاده میکنیم چاهش مال زوباهن کنده، او زمانه قدیم برای آزمایش انجینا زوبان کنده، الان فعلا از همون موقت آب برای سقنات میاد. پوستای اسفهک رو ما تحقیقات زیادی پیرامونی موضوع کردیم، از نظر لغوی به معنی اسفهانک در فرهنگ لغت معنی شده یا اسفهان کوچک، ولی روایت شده که اینجا چاپارخانه بوده یا اینکه در زمانهای بسیار قدیم به خاطر اینکه در مسیر راه اصلی بوده بین یزد، طبس، مشهد، بیرجان، کرمان در این مسیر ها بوده و اون کسانی که پیک می بردن اونا می آمدن اینجا اسباشون اینجا می گذاشتن، اسب تازه نفس بر می داشتن و بیشتر به این منظور باز کم کم گفتن که به صورت یک پادگانی بوده اینجا که سپاهک و همینطور این کلمه بر اثر مرور زمان شده سپهک و خواهنخواه رسیده به کلمه اسفه. اینجا هم بافت قدیمی روستایی که پیرمردها معروف به سر هلاکو به زمان معلی، اینجا هم که برجیه که محل دیدبان بوده که بعد روستا مسدد بوده، پیرمردهای اینجا موقع استراحت کارشون که انجام میدادن بعد از ظهر میادن اینجا تجمع میکردن، بالاخره برای هم بگن قصه میگفتن صحبتی مشکلاتی بالاخره حل میکردن، اینجا محل تجمع جمعیت بود. بعد هم هیئت عزادارم ما یک هیئت وسط روستای قدیم داریم که اینجا محل تجمع هیئت عزاداری هم بود، اینجا علما رو می‌آوردن بلند می‌کردن، بیدقان اینجا همه ردیف می‌کردن، جمعیت اینجا جمع می‌شدن با صدای یا علی و یا حسین اینجا هیئت تشکیل می‌دادن و از اینجا وارد می‌رفتن هیئت و عزاداری. اینجا محل تجمع کل بافت روستای قدیمی است. 35 سال اینجا خالی از سکنده شده، زلزله دیگه، زلزله شده اینجا مردم کوچ کردن رفتن بافت جدید.
بسم الله الرحمن الرحیم. خدای با امید تو ای خدا و با امید خلق روزگار اشهر ورهی توکل تو علی الله. بسم الله الرحمن الرحیم. اینا گشنی هست که حتما بایستی از این درخت بریده بشه، از درخت نر و روی درخت ماده گذاشته بشه که گردافشانی بشه، اون جوانش به حساب بدون این خورما نمیشه. اگرم خورما بشه بدون هسته است، خورمای خوبی نیست. این بهش میگن گشت. اگر کسی بیاد اینا رو هرس کنه هر سال یا دو سه سال یک بار خوبه، ولی خب متاسفانه کسی نمیاد اینا رو هرس کنه. همین که هرس میکنه هم آفت میگیره و هم درخت به حساب روش نمیکنه. بس که یه مقداری دیگه ما عادت کردیم و رفتیم به سمت سوی همین درخت های جدید. درخت های جدید که کاش نمیشه، قدش فعلا کوتاهه و خرماش هم میتونن از روی زمین بچینن و بسته‌بندی کنن با کیفیت بسیار بالا. ولی این درخت هایی که از قدیم متاسفانه کیفیت خوبی نداره، خرماش معمولا برای حیوانات استفاده میشه، برای گوسفند و این طور چیزها. اینجا خرمای خرک هست، خرما سیاه هست، خرمای زرد هست، خرمای جنب موشی هست، خرمای نازپلنگی هست. عرضم خدمت خرمای معروف درخت توسینی، درخت چنگ، خرمای چنگالی هست. موقعی که از بالای درخت میاد پایین اینا رو با چنگال برمیدارن، از بس که پر آبه و کیفیتش خیلی خوبه. الان نژاد جدید اومده رو کار، خرماها رو از طرفای کرمان و بوشهر و اونجا ها میارن به نام خرمای کبکاب و زاهدی و نمیدونم خرمای مضافتی و اینا جایگزین شده. الان اینا دیگه هست این درخت ها، برای دام و اینطورها خیلی خوبه. اینطور چیزها معمولا برای دام استفاده میکنن، برای خوردن خیلی ازش استفاده نمیشه، مگر اینکه کسایی باشن که به حساب خواسته باشن شیره خرما درست کنن، نمیدونم حلواش درست کنن، برای این کارها خیلی خوبه. اون قدیمی ها البته، جدیدا خیلی به این کارا علاقه ای ندارن و آشنایی هم ندارن. اینجا معروف به محله کویر اصفهکه. در 50 سال قبل که ما یاد بدیم اینجا جوانان با پشت میرفتن از این بوته های بیابون میکندن و از همین کوچه میوردن اینجا خرمن میکردن. یه خرمن به ارتفاع حدود دایره مانند برجی میچیندن، حدود 5 متر ارتفاع تا جایی که دیگه میتونستن این بوته ها رو بچینن رو هم گدامش میکردن. بعد موقع بعد از اذان مغرب که میشد دورش جمع میشدن اهل محل یا اهل ده که دیگه میدونستن اینجا این بوته ها بخاطر معروف به نام سده، یعنی صد روز مونده به برداشت محصول جو و گندم. به این معنا این خرمن آتش بزنن، به این معنا این بود که مثلا زمستون دیگه تمام میشد و گرمی به زمین وجود میاد. به این معنا و پاشم دورش جمع میشدن میگفتن که سده سده صد به قلعه 50 به نوروز، یعنی 50 روز مونده به عید این کار انجام میشد که مقدار دیگه زمستون هم آخراش بود و مردم هم در اون زمان وضع اقتصادی مملکت خوب نبود، بالاخره همین برداشت محصول محلی استفاده میکردن، کمبود ارزاق بود. خلاصه به خودشون وعده میدادن که ناراحت نباشید، صد روز دیگه مونده به برداشت محصول قلعه، 50 روز هم مونده به عید. بعد آتش که میزدن ای آتش منه با آسمان، یک آتش بسیار بلنده. بعد این جمعه که دورش جمع شدن اینا که مواصل مسابقه بگذارن، از این طرف آتش مجستن به اون طرف، اینا که دیگه قدرت جندهشون بیشتر بود که میتونستن بپرن. دیگه این شعر هم مخونه، سده سده صد به قلعه 50 بنویسن.
کشاورزی تو روستا خیلی خوبه، واقعا صفای دیگه ای داره. بنده خودم 30 سال کارمند بودم، 1 سال بازنشست شدم، آمدم تو کار کشاورزی. سلامت و صداقت و تندرستی واقعا تو کار کشاورزیه. آدم با دست خودش محصول میکاره، با دست خودش جمع میکنه، زحمت میکشه، با لذتم محصولشو میخوره. واقعا بسیار عالیه، من راضیم. من 1 سالی است که بازنشست بودم آمدم اینجا، واقعا راضیم، خدا رو شکر. اینجا یکی از کارهایی که توسط دولت جمهوری اسلامی و جهاد کشاورزی برای اشتغالزایی جوانان روستا انجام شده، آمدن و این محوطه و این زمینایی که میبینین مسطحش کردن، خیابون کشی کردن، جدول گذاری کردن و همینطور آب و برق و برای اینا تأمین کردن و الان هم آماده واگذاری به جوانان است که جوانان روستا بیان اینجا و سرمایه گذاری کنن. حتی برای سرمایه اولیه هم خود جهاد کشاورزی وام اختصاص داده و به این افراد وام با رقم بسیار بالا و خوبی هم هست، بدون اون تشریفات اداری حتی در اختیار جوانا قرار میگیره. تا به حال 1 دونه دامداری اینجا افتتاح شده که معمولا این منطقه هم برای دام شیری هست. اینجا رو مشاهده میکنیم حیات قدیمی سال 57 بود بسار. اینجا تزیاد بود، ما هم اینجا نشسته بودم قرآن میخوندیم. بعد یکی از فامیلا فرود کرده بود، یک بار هم صدای قرش زلزله آمد، ساختمان ها ریخ بالا، همه دیگه فراری و زیر آوار و اینجا بلغونه بود بسار. تازه ساز خراب نشد رو ما بریزه، بالاخره همه فراری شدن و یکی بر یکی بر خدای چکار کنیم رفتیم دیگه. دیدیم همه روستا با خاک یکسان شده، 85 نفر از روستا کشته شدن، من داخل کلم زخمی و مجروح. حساب یک دونه یک لنگ جورابی که دستگاه باف و بعد ما این جورابو اول قسمت پایین جورابو می‌دوزیم، قسمت خادم که با چرخ حیاتی می‌دوزن، بعد این قسمتشو بعد با دستگاه و تو بخار، بعد دستگاه داره که بعد بخار می‌زنیم و برامچه بسته‌بندی می‌کنیم. این کارگاه در سال 1389 را اندازه شده با سرمایه اولیه 20 میلیون تومان، اونم تسهیلات بوده که وام گرفتن. مشکلات کامل الان حساب مواد اولیه که قیمت ها خیلی بالا و روز به روز همچه قیمت ها نوسان دارن میره بالا، کار که حساب خوبه میصرفه، ولی میگم که مشکل مالی الان که باید توسعهش بدیم. تولیداتمون اول که میفرستادیم حساب، چون اول بازاریابیمون مشکل بود، میفرستادیم مشهد. الان که روستای های اطراف و از شهرهای اطراف مثل بوشویه، مثل بخش دیووک، خود دیووک حساب از ما خریداری میکنن، بعد ما با یک مبلغ ناچیزی که به حساب همون هزینه های دوخت و آفت و اینا که بهش اضافه میکنیم میفرستیم بازار فروش. Tamam, siz çözdünüz. Ne yapıyorsunuz?
مردم این روستا از قدیم الایام در زمینه علمی و فرهنگی پرتلاش بودن. خب در این زمینه دو تا امام جمعه داشتیم که در شهرهای مختلف مشغول فعالیت هستن و فعالیت بودن. استاد دانشگاه داریم در مشهد، همینطور افرادی به عنوان دندان پزشک، پزشک و دام پزشک مشغول کار هستن. در زمینه قبولی در کنکور دانشگاه هم همساله خب دانش آموزان این منطقه خب فعال هستن و رتبه های خوبی کسب می‌کنن.